وال استریت ژورنال نوشت 5 ماه بعد از هشدار دونالد ترامپ و مقام‌های آمریکایی، وزارت دفاع آمریکا اعلام کرد در این مدت قایق‌های تندروی رژیم ایران از ایجاد مزاحمت برای آمریکایی‌ها خودداری کردند و این باعث حیرت ارتش آمریکا شده است. ژنرال ووتل، فرمانده ستاد فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا، گفت که این فروکش در خلیج فارس به تنهایی علامت یک تغییر استراتژیک در رژیم ایران نیست. وی به فعالیت‌هایی مانند حمایت این رژیم از شورشیان حوثی در یمن اشاره کرد و افزود: فکر می‌کنم که به تمامیت عملکردهای رژیم ایران باید نگاه کنیم. وال استریت ژورنال می‌نویسد آنها درک می‌کنند که سیاست دولت آمریکا در این مرحله تمرکز روی رژیم ایران و نشان دادن آن به عنوان منبع تمامی شرارت‌ها در منطقه است. وال استریت ژورنال خاطر نشان کرد در حال حاضر ارتش آمریکا در یک تمرین مشترک با امارات متحده عربی به نام خشم محلی شرکت دارد. برخی متخصصین نظامی خشم محلی را پیامی به رژیم ایران می‌دانند. ژنرال ووتل، فرمانده ستاد فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا، گفت که این مانور نشانه عزم آمریکاست.